ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار پنجم. جنگ اولی گرشاسب با لشکری بهو. بدو گفت مهراجکی سرفراز، بیمان تا سپاه یکسر آرم فراز. یلی نیو گفتا نباید سپاه، تو بر تیغ کوه رو همی کن نگاه. دلی گرز و باز و مرا یار بست، نخواهم جز زید نگهدار کس. به گردانش گفتا چو شد رزم تنگ، بدین تا و تازان نمایند جنگ. که ترسیدگانند گاهی ستیز، همیشه زی خیلی بهو در گریز. زنانند در پیش مردان مرد، بود اسبشان گاو روزی نبرد. همان در بری کوه رده برکشید، سزا جای 10 پهلوان برگزید. سوی راست آذرشن و برزهم، سوی چپ چوبهپور و ارفش بهم. پسی صف به مهیار و سنبان سپرد، کمینگه به نوشوان و گردابی گرد. هژبر و گراخون ز زاول گروه، ستادند در قلب هر یک چکو. بهو چون سپه دید کاشوفتند، بفرمود تا طبل کین کوفتند. بودش 4 سالار چون 4 دیو، چو اجرا و میتر چو توپال و تیو. چو پیلان 1000 از یلان 100,000، به هر یک سپرد از پی کارزار. کشیده شد از صف پیلانی مست، یکی باره 10 میل پولاد پست. بجوشید هندو پسی صف پیل، چو دریای قیر از پسی کوه نیل. همه همچو دیوان دوزخ سپاه، به دشت آتش و تن چو دود سیاه. و چهره چو انگوشت هر یک برنگ، ولیکن به تیزی چو آتش به جنگ. ز پس هندو انبو چون خیل زاغ، ز بس خشت و خنجر چو رخشان چراغ. یکی باشه بود گفتی از آبنوس، همش شاخش الماس و برسندروس. دلیران ایران برون تاختند، جدا هر یک جنگ برساختند. ز یک دست بهدور و اجرا به هم، ز دست دیگر میتر و برزهم. میان اندرون ارشف شیر فش، سوی تیو و توپال شد کینکش. برآمد دیه و افغان و گیر و رو، غریویدن طبل پیکار و غو. تفی نعل اسپان زمین برفروخت، به دریا سینان چشم ماهی بسوخت. هوا پری طاووس گشت از درفش، شد از ترگ و از تیغ هامون بنفش. دمی نای برخاست چون رستخیز، سینان مرگ آسوده را گفت خیز. قضا با سری نیزه هم باز گشت، نهنگی بلا را دهن باز گشت. شیلو خیشت پرواز شاهین گرفت، زبارانی خون کوه و درهین گرفت. زمین همچو دریا شد از جوش مرد، که موجش همه خون بود و میغ گرد. در اون مرگ همچون نهنگی دژم، همه جان کشید از دلیران بدم. ز صندوق پیل از بز آتش که ریخت، تو گفتی همه ابر بیجاده بیخت. ز هر سو به گرداب خون شد همه، ندانست همچون که چون شد همه. سپهبد همان چرخ و تیرش بخواست، که پیش از پی اژدها کرد راست. بیفکند 10 تیر از آن هم بجای، به هر تیر پیل فکند و ز پای. برانگیخت پس چرمه گرم خیز، بیفکند در هندوان رستخیز. به خنجر ز سرها همی ریخت ترگ، چو باد خزان ریزد از شاخ برگ.
ز تیغش همه لعل شد باد و گرد، ز گوزش همه پخش شد اسپ و مرد. کمندش چو کشتی بکین کم شمر، شدی هر همش گرد 10 تن کمر. کجا گرزش از دست رسته شدی، 3 تن کشته و 4 خسته شدی. به زخم کجا نیزه برگاشتی، زدی بر یکی بر 3 بگذاشتی. 40 اسب برگستواندار بود، که بر هر یکش رزم و پیکار بود. بران هر 40 نعل فرسوده شد، نه سیر او ز کوشش نه آسوده شد. سرانجام در رزم آن رزم جوی، همه مانده بودند و آسوده اوی. به هر هندوی کو ربودی زیزین، به هر پیل کفکندی از خشم و کین. غوی لشکر و طبل مهراج شاه، رسیدی از آن کو بر چرخ ما. در آمد دمان ژنده پیل دیژم، چو تند اژدها داده خرطوم خم. برآویخت با پهلوانی دلیر، در آورد خرطوم در گرد شیر. بکوشید کش بر رباید زیزین، نجنبید بر زین سوار گزین. برآهیخت خرطومی پیل از زره، بپیچید چون رشته برزد گره. به گرزش چنان کوفت زخم درشت، کش اندر شکم ریخت مهره ز پشت. بران لشکر از کین ببارید مرگ، همه کوفت گرز و همه کافت ترگ. گه ریخت خون و گهند گیخت گرد، گه هست پیل و گه کشت مرد. ربودان سپه را ز بالا و بست، به پرده سرای بهو برشکست. به یک حمله 100 پیل بر هم فکند، به نیزه 40 خیمه از بن بکند. زگرشاست نزدی بهو شد خبر، که تنها سپه کرد زیر و زبر. برون شد بهو دید هر سو گریز، چپ و راست برخاسته رستخیز. هوا جای خاک و زمین جای خون، رمان ژنده پیلان و گردان نگون. چی مرد است گفت این هنرمندی گرد، هنرهاش گفتن نتوان شمرد. یکی کودکی نورسیده است زوش، هنوزش نگشته است گل مشک پوش. تنی پیل دارد میانی پلنگ، دل و زهره شیر و سهم نهنگ. به هر تیر پیل هم بفکند، به هر حمله لشکری بشکند. بیامد کنون تا سراپرده تفت، یلان را همه کوشک و افکند و رفت. ز تیرش یکی پیش او تاختند، ز خیشت گران باز نشناختند. بس گردی خیشت افکن آمد به پیش، کسان را زده گام نفکند بیش. بهو گشت ترسان و پیدا نکرد، چنین گفت که امروز بود باد و گرد. از ایرانیان کس نشد چیر دست، که بر ما ز پیلان ما بود شکست. رهی رزم فردا دیگرگون کنیم، سپه پیش پیلان به بیرون کنیم. عروسی سپهری چو کرد آشکار، رخ از کیله سبز گوهر نگار. پدید آمدش تاج سیمین ز خم، شبش ریخت بر تاج مشک و درم. ز جنگ آرمیدند هر دو گنو، طلایه همه گشت بر دشت و کوه. چو گرشاسپ شد نزد مهراج شاه، نشاندش به بزم از بر پیشگاه. به هر حمله کنگیخته بود ز جوش، به شادیش جام همه کرد نوش. بس فرش ها دادش از رنگ رنگ، سراپرده و خیمه های پلنگ. و برگستوان ژنده پیل سپید، برو تخت از زر چو تاپنده شید. 3 مغفر ز زر چون مه از روشنی، به زر زد پرنداوری روحنی. هم از گرز و خفتان و خودی گره، 200 جوشنی ناکشاده گره. به ایرانیان هر که بودند نیز، بس داد دینار و دیبا و چیز. رسید آن شبش لشکر بشمار، ابا ژنده پیلان همه 6000. به 2 پهلوان گفت چندین سپاه، چی باید که بر دشت و کوه نیست را؟ چون این گفت مهراب کای سرفراز، هنوز این سپاه چیست که آمد فراز؟
هزاران هزار از دلیران جنگ همه لشکرم یاوراید زد زنگ. سپهدار گفتش بدین تاختن چی باید سپاسی سپاه ساختن. شود کشورت پاک زیر و زبر، نگنجت بماند نه بیم و نه بر. چو کار برایت به اندوه و رنج، چی باید تو را رنج و پرداخت گنج. به مژده نوند برافگند براه، که ما چیره گشتیم بر کینه خواه. وز این ژنده پیلان و چندین گروه، یکی لشکر از بهر نام و شکوه. گزین کن دلیران و رزمآزمای، فرستان سپاهی دیگر باز جای. که من هرچی تو کام و رای آوری، برارم نخواهم ز کسی آوری. چنان کرد مهراج کو رای دید، که رایش سپهری دلارای دید. چو 50,000 آزموده سوار، گزیده 2 سالار و پیل 1000. گسی کرد دیگر سپه هرچی داشت، همه زنگیان را زیره باز گاشت. و آن سو شد آگه بهو از نهان، که از انبوه زنگی سیاه شد جهان. برادرش را با پسر همچو دود، فرستاد سوی سرندیب زود. بدان تا علو بانچی آید بکار، هم از کنده و ساز جنگی حصار. بسازند تا گرتان رزمگه، شکسته شود شهر گیرد پناه. 3 روز اندر این کارها شد درنگ، کسی از هر دو لشکر نزد رای جنگ. 4م چو برزد خور از کوه درفش، زمین گشت از او زرد و گردون بنفش. بهو 40,000 از دلیران گرد، و سالار تیوی سپه کش سپرد. هم از ژنده پیلان 1200، بدو گفت برکش صفی کین 20. 1000 دیگر پیل و پولاد کش، ابا 40,000 از یلی رزم کوش. و توپال بسپرد گردی سترگ، بفرمود تا کوفت کوسی بزرگ. 2 سالار از این گونه برخاستند، چپ و راست لشکر بیاراستند. خروش یلان و دمی کرنای، چنان شد که چرخ اندر آمد ز جای. جنگ دوم گرشاسپ با سالاران بهو. سپهبد چون دید آن خروش سپاه، سبک خواست خفتان و رومی کلاه. و مهراج گفت از سپاه تو کس میار از سری کوه. تومیم و بس به هر تیغ کوه دیدبان برگماشت، به هامون سپه صف کشیده بداشت. سوی راست لشکر به مهیار داد، سوی چپ به بهدوری سالار داد. بفرمود که آذرشن و برزهم، بسازند جنگ و طلایه به هم. کمین داد سیمبان و گرداب را، که کردندی از کینه گرد آب را. نگهبانی لشکر 3 گرد دلیر، هژبر و گراهون و نشواد شیر. به قلب اندرون هر کی بود زابلی، پسی پشتشان ارفشی کاولی. به هر سو که 2 گرد کینساز بود، میانشان یکی آتش انداز بود. چنان بر سری پیل بکشاد جای، که گر کس گریزد بکوبد به پای. جدا هر صف هم بری بدگمان، صف همچو تیر و صف چون کمان. کمند افکنان از پسی خیل خیش، به تیغ و زره نیزداران ز پیش. پیاده سپر در سپر آخته، خدنگ افکن از پس کمین تاخته. به هر سو نگهبانی از بهر کین، به هر گوشه جنگی در کمین. سوار اندر آمد شدن کین گذار، پیاده به قلب اندرون پایدار. چو شیر ژیان پهلوان پیش صف، درفش از پسی پشت و خنجر به کف. تو گفتی سمندش کوهی آهن است، اگر گردی پاش ابری هامون کن است. همه در کشد گفتی از چرخ ما، ستاده به پیش گوی شیر دیل. و برگستوان اسب جنگی 40، دلیران به جنگ اندر آویختند، به هر گوشه گرد برانگیختند. غوی های و هوی از 2 لشکر بخاست، جهان پر ز دهادی شد از چپ و راست.
بغورید بس طبل چرمی هژبر، دمی نای و رویین برآمد به ابر. پر از اژدها گشت گردون ز گرد، پر از شیر هامون ز مردان مرد. کمندی سواران سرآویز شد، پرندآوران ابر خون ریز شد. چنان تف خنجر جهان برفروخت، که بر چرخ از او گاو و ماهی بسوخت. به دریا رسید از تف و تیغ آب، به کوه سنگ آتش شده آهن آب. جهان آینه جوشی جوشن گرفت، زمین گونه روی روشن گرفت. چکاچاک خنجر به گردون رسید، ز هندوستان خون به جیحون رسید. از ایرانیان در کمند و کمین، کشیدی همه هندوی بر زمین. تو گفتی که شیرند در کارزار، همه دیو گیرند هر یک بمار. چو پیکار ایرانیان شد درست، یلی پهلوان اندر آمد به پشت. به توپال و پیلان و هندو گروه، نهاد از کمین سر چو یک پاره کوه. به تیر و به خیشت و به گرز و به تیغ، همه ریخت پولاد چون ژاله میغ. کجا گرز کین کوفت کوه غار شد، کجا نیزه زد ای به گلنار شد. ز تیغش همه دشت گردون بتفت، ز بانگش همه کوه و هامون بکفت. چو شد یک زمان دشت پست و بلند، همه دست و پای و سر و تن فکند. بنوگی سینان پیل برداشتی، سپاه به یک حمله برگاشتی. صف ژنده پیلان همه کرد پس، سوار و پیاده همه در شکست. همه پیل بر پیل جنگی فتاد، چو کشتی که بر کشتی افتد ز باد. چو توپال دید آن دمی رستخیز، ز یک تن جهان سپه در گریز. برانگیخت گلرنگ رزم از میان، بزد نیزه بر پهلوی پهلوان. سینان زخم ناورد و شد نیزه خورد، به تیغ اندر آمد سپهدار گرد. چنان زدش بر سر که شد سرنشیب، سر و تر بگذاشت از تاریکیب. به زخم دو نیمه شد از خشم و زور، ز بالا سوار و ز پهنا ستور. به دیگر سپه خنجر اندر نهاد، ز هر سو سپاه به خون در نهاد. همه میمنه کوفت بر میسره، درافکند پیش آن سپه یک سره. نگاه کرد از دور سالار گیو، گریزان سپه دید بیهوش و تیو. سواران به زیر پی پیل خوار، پیاده نگون زیر نعل سوار. نهاد از کمین بر که سالار بود، عمودش ز پولاد بالار بود. همه تاخت هر سو ز پیش سپاه، گریزندگان را همه بست راه. سپه را چونین 5 ره بازگاشت، به 100 چاره بر جایگهشان بداشت. همه گفت از این سپاهی به جنگ، ز یک تن گریزان ندارد ننگ. ز ضحاک جز جادویی پیش چیست، همین رزم ایرانیان جادویی است. ز سر گرد کشان برآرید پاک، و از این جادویی ها مدارید باک. گرفتند پاسخ همه تن به تن، که از این سوار است بر ما شکن. نبینی که از او کشته را جای نیست، بر زخمی او پیل را رای نیست. ز خنجر به زخم آتش آرد همه، ز گرز گران کوه بارد همه. همان گرد گردنکش اجرا بنام، که از شیر جستی به شمشیر کام. ببود تند و گفت این چی آشفتن است، ز یک تن چی چندین سخن گفتن است. من اکنون روم سوی آورد او، هم از خونش بشناسم این گرد او. سبوک باره باباد انباز کرد، به ایرانیان آمد آواز کرد. که این زاولی پیش روتان کجاست، سپهبد چو بشنید زود اسب خواست. ز دریای کوشش چو موج دمان، برانگیخت چبرنگ را در زمان. هم از رهش گرز چنان زد به زور، که گم شد سرش دسورین سپور.
دیگر ره زکین رای آویز کرد، سبک خیز شبدیز را تیز کرد. برافگند بر هندوان تن زکین، به یک حمله 30 گرد زد بر زمین. همه گفت آگه نید ای سپاه، که چون رویتان روزتان شد سیاه. نهاد از کمینگه سران اژدها، کز او پیل جنگی نیابد رها. برآمد ز دریای کین آن نهنگ، که بیر باید از شیر دندان و چنگ. گرفت آن دمان آتش افروختن، که گیتی برنج آمد از سوختن. زیره گر فزون مر شمار، ز خونتان برم تا بخارا بخار. همه گفت از این سان و از خشم و کین، نهاده یک پای بر پشت زین. همه هندوان دل شکسته شدند، به جان و دل از بیم خسته شدند. نیاریست با او کس آویختن، نه از پیش از ننگ بگریختن. بود تن قوی تا بود دل بجای، چو ترسی دل سوز شد دست و پای. گوی بود ورا نام بیکاو بود، سینانش اژدها را جگرکاو بود. بدو گفت دیو این هنر کاری توست، تو را شاید این نام و این رزم جست. به هندوستان نیست همتای تو، نگیرد به مردی کسی جای تو. بخندید بیکاو گفت این مباد، که از آغالشی تو دهم سر به باد. ز پیکار بد دل هراسان بود، به نظاره بر جنگ آسان بود. ز بهر تو جان من این بیش نیست، کس اندر جهان دشمنی خویش نیست. شدم سوی جنگی کسی کز تو بیش، بود مرگ را باز رفتن ز پیش. نگه داشتن سرگهی نام و لاف، از آن به که دادند به باد از گزاف. چو دشمن کنم نام و کام آیدم، چو سرخیره بیدهم چی نام آیدم. شد آشفته دل تیو و گفت ار به جنگ، دلت نیست خنجر چی داری به چنگ. ز مرگ ار بترسی بینی تیغ و ترگ، که جنگ او کند کو نترسد ز مرگ. از این زاولی غم چی آید مرا، که او گاهی کین بنده شاید مرا. چو اسپ اندر افراز و شیب افکنم، چو او من به زخمی ریکه بفکنم. تو رو چون زنان پنبه و دوک گیر، چی داری به کف خنجر و گرز و تیر. بگفت این و پس پری کین باد کرد، سبک دست ز گرد پولاد کرد. بناورد گردی سپهبد بگشت، سپهبد به حمله بدرید دشت. برانگیخت آن باره آتشی، به کف آهنین نیزه سیرشی. زدش بر کمر بند و هفتان گبر، برآورد از کوهش زین به ابر. بسان درفش برافراختش، به پیش صفی هندوان تاختش. پس از نوک نیزه به زخم دروشت، زدش بر 2 تن هر 3 تن را بکشت. دیگر ره میانشان تن اندر فکند، به هر گوشه خیل به هم برفکند. ز خنجر چو آتش برانگیخت جوش، ز خون دست و کوه کرد مسقول پوش. به گرز و سینان زست و از مرد و پیل، همه کشته افکند پیش از 2 میل. چون این تا به نزد بهوشان ز جای، همه برد و برزد به پرده سرای. بیامد بهو دید هر سو شکست، که از ایران سپه خیمه ها گشت پست. چون این گفت که این رستخیز از کجاست، چون این بیم از اندک سپهدان چراست. نشان داد هر کس که ما را شکوه، از این یک سوار است کاید چکوه. به نیزه را باید همه زسب مرد، برآرد ز گرز از سر پیل گرد. بهو گفت نه از دوزخ اهریمن است، شما 100,000 دو او 1 تن است. جدا هر یک گر یک مشکی خاک، برو برفشانید گردد هلاک. ندارید شرم و ننگ اندکی، گریزید چندین هزاری از یکی. از آسوده گردان و خنجرگزار، به هم حمله کردند چون 30,000.
سپهبد خروش چو شیری ژیان برآورد و زد از پیکین در میان. بران ترگها بر همه کوفت گرز، چو سنگی گران آید از کوهی برز. ز گرزش دلی خاره خون شد همی، سران از سینانش نگون شد همی. کجا خنجر از زخم بفراختی، به الماس آبی بقم تاختی. ز ناگاه به کاوی گردی دلیر، در آمد یک تون شولک بزیر. زدش خیشت از گرد چون برق تیز، نبود کارگر جوست راهی گریز. سپهبد برانگیخت شبرنگی زود، گرفتش کمربند و از زین ربود. برافگندش از بر به بالای میغ، چو برگشت دو نیمه کردش به تیغ. پس از کین برافگند تن بر همه، رمان کردشان به سوی چون رمه. پلنگین پوشانی زاول بکین، پسش برکشادند ناگه کمین. به یک بار بلخل بی لشکر زدند، ربوندندشان بر بهو برزدند. فکندند چندان سران سرنگون، که هر شیب چون فرغره شد ز خون. ز بس کشته هند و زمین شد سیاه، چو زاغان فکنده به بیراه و راه. درخشان ز تن خشت و افروخته، چنان کاتش از هیزومی سوخته. چون این جنگ بود تا شب آمد فراز، چو شب تنگ شد جنگ چیدند باز. شده شاد مهراج به تیغ و کوه، همه هر زمان نعره زد با گروه. فرستاد نزد سپهدار کس، که آمد شب از جنگ و پیکار بس. جهان گرم و دشمن چونین بیکران، تو در رزم و سختی سلیحت گران. زمان برآسای از آویختن، که گیتی سر آمد ز خون ریختن. به هر جنگ بخت تو پیروز باد، شبی دشمنانی تو بیروز باد. به خواهیش مهان نیز بیشتافتند، اینانش از رهی رزم برتافتند. چو خورشید در قار زد شهر زرد، گوهر بفت شد بیرمی لاجورد. ستاره چو گل گشت و گردون چو باغ، چو پروانه پروین و مه چون چراغ. از آن لشکری هندوان هر کی زیست، همی خسته و کشته را خون گریست. به هر خیمه شیون بود آراسته، همه ناله خستگان خواسته. همه شب تنی خسته را دوختند، به آتش همه کشته را سوختند. کشیدند در بیش بار از پیل، طلایه پراکنده شد بر 2 میل. بهو خیره دل ماند از بس شگفت، گه انگشت و گه لب به دندان گرفت. همه گفت از این سان بر و بوم و گاه، به دست آمده گنج و چندین سپاه. بر و پوشت باید همه گاشتند، و بدخواهی ناکام بگذاشتند. به دینار هر چیز و تیماری سخت، توان یافت جز زندگانی و بخت. دریغ این همه گنج و رنج و نهاد، که گنجم همه خاک شد رنج باد. ذکردار این کودک نورسید، ندانم دیگر تا چی خواهد کشید. همان به که با او درنگ آورم، به شیرین سخن بند و رنگ آورم. به گنج و به دختر نویدش دهم، به شاهی و کشور امیدش دهم. مگر سر بدین چاره از چنبرش، کنم دور و در چنبر آرم سرش. سبکتر در افتاد بدان، به چیز فریبد دل آویزتر، که باشد نیازش بدان بیشتر. نباشد سوی جین آهنگی باز، نه تیه و سوی گوشت آید فراز. جوان را ره و راه گردان بود، دلش بردن از راه آسان بود. ز بدخواه و از دشمنی کینه‌کش، توان دوست کردم به گفتار خوش. بسا کس که یک دانگ ندهد به تیغ، چه خوشگوییش جان ندارد دریغ. به گفتار شیرین فریبنده مرد، کند آنچه نتوان به شمشیر کرد. همه شب چونین جفتی اندوه بود، از اندیشه بر جانش انبوه بود. چو برگشت گرشاسپ از آوردگاه، پذیره شدش زود مهراج شاه.
جهان دید کوبان سمندش بنال، بری بازو تیغ و خفتانش لعل. ز خون جگر بسته بر دیده یون، کشاده چو اکحل رگ از نیزه خون. بسی آفرین خواند از ایزید بروی، گهش دست بوسید و گه چشم و روی. بخوان یکسر ایرانیان را نشاند، به ایشان بسی زر و گوهر فشاند. همه گفت در کوشش و دار و برد، جز ایرانیان را نزیبد نبرد. بیستاد و مر پهلوان را نشاخت، چونان خورده شد بزم شادی بساخت. سپهدار و مهراج فرخنده پای، گرفتند بر سروران جام می. نخست از شهنشاه کردند یاد، پس آنگه نشستند در بزم شاد. سپهبد بر اورنگ و دل شادکام، به پیش اندرون گرز و بر دست جام. چو با تیغ گفتی بر از اندر است، نه با جام شادی به بزم اندر است. چو آسود با می به مهراج گفت، که با دل زدم رای اندر نهفت. ز دشمن سپه بیشمارند پیش، ز ما هر یکیشان هزارند بیش. چنان ایم ما پیششان روزی کین، چنان چشمه در پیش دریای چین. اگر دستی کشتن برد روزی کار، بسی بایدم رنج و هم روزگار. دیگر ره ز چرخ ار بود یار بخت، برآراست خواهم یکی رزمی سخت. میانی بهو تا به خم کمند، نیارم نپیچم اینانی سمند. پناهی سپه شاهی نیکختر است، چو شه شد سپه شد تنی بیسر است. گرامی همیشه به بوی است مشک، چو شد بو چی مشک و چی خاشاکی خشک. چون این گفت مهراج که از سروران، به نزدی بهوز این سپاهی گران. همین 4 سالار بودند دو گرد، که بنمودی از تیغشان دست برد. زیشان ماند است گرد گزین، خداوندی طبل و درفش و نگین. دلیر کجا نام او مبتر است، بر رزم از گشن لشکر بهتر است. به تو دیده امروز بنهاده بود، به کین در کمینگاه ایستاده بود. همی خواستم کد بود پیش باز، نبود کش زمانه نیامد فراز. سوی اوست پاک آن سپه را پناه، گر او کم شود شد دل شکسته از سپاه. سپهدار گفتا دیگر ره ز کوه، همه جویش از اندر میانی گروه. نمایش به من در کمینگاه تو، سرش بیتن آنگه ز من خواه تو. چنان شادی افزود مهراج را، که بگذاشت از اوج مه تاج را. همان شب ز شادی که افکنده پای، همه جز به یادش ننوشید می. یکی باغ زرین بودش پیش تخت، ز گوهرش بر از زبرجد درخت. در آن نغز باغ آبگیر گلاب، ز دو سنگ و ریگش همه مشک ناب. مران را به گردی سپهدار داد، جز آن چیزش از گنج بسیار داد. چی دینار و دیبا چی مشک و عبیر، هزارش سراپرده‌ای گوناگون. همه دادن از بهر نام و شگون. هزارش سپر داد و مدخونی کرگ، 40 اسپ جنگی و 100 درع و ترگ. سراپرده چینی از زر بفت، ز دیبا شیراء 90 خیمه 7. یکی خسروی شاروان گوناگون، در آزاش میدانی اسپ فزون. 2 خرگه نمد خز و چوبش ز زر، همه بندشان شوشه های گوهر. ز بیجاده تاج چو رخشنده هور، پر از دور و گوهر 3 جام بلور. همیدون به ایرانیان هر کسی، ببخشید دینار و گوهر بسی. چنان تا 2 پاس از شب اندر گذشت، بودند دلشاد و خرم به دشت. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سعیدزاده.
پایان گفتار پنجم.